مامان، تو اون آدمی هستی که حتی وقتی خسته بودی بازم میگفتی من خوبم که ما نگران نشی. تو اون زنی هستی که دوش به دوش بابا کار کردی، بی صدا بی هیچ منت، فقط برای اینکه زندگی ما بچه‌هات کم و کسری نداشته باشه. تو از صبح تا شب زحمت میکشیدی اما شکایتی نمیکردی. دستای خسته‌ات، چشمای همیشه نگران اما مهربونت، همش یه چیزی رو میگفت: زندگی من، بچه‌هام. تو خیلی جاها از خودت گذشتی، از خریدن چیزای کوچیکی که دوست داشتی، از آرزوهایی که شاید هیچ وقت نوبتشون نرسید، فقط چون دوست داشتی ما بخندیم. ماما، میدونی من هرچی بزرگتر میشم بیشتر میفهمم چه کوهی پشت ما بود، بیشتر میفهمم چقدر محبتت بی پایانه، چقدر دلت بزرگ. من هرچی دارم از توه و هرچی بشم بازم جلوی مهربونی تو هیچی نیست.